میشه آدم به زور. یکیشو که داد هیچی، یکیشو داده به ما. این بیشتر، ولی باید بیشتر بده به من منتظر بودم که برای بیشتر. استاپو نصف کنم، استاپو نصف کنم، نصفم نمی کنم، حالا یه ذره کمش میکنم، حالا هر چی شد شد دیگه، هر چی شد شد. چی شد تازه شکم یارانه بخم. خب روز میشه، بیام سراغ شما، بیایم سراغ شما که کلی کار داریم. چند نفر اومدن؟ 331 نفر. بیاین دیگه، نه میگم آقا پاشو بیا، پاشو بیا دیگه. چلک چلک پا میشی میایین. کاغذ خودکاراتون رو بردارین بیارین والا غیرتا. پاشو برو کاغذ خودکارت آقا ورد بیار، هی نگو من بلدم تو ذهنم ضبط میشه، میدونم بلدی. پاشو برو ورد بیا، برده پاشو برو ورد بیا. تنبل بازی در نه، الان که جلسه نمیخواد شروع شه. پاشو برو بیار. یه نکته ایرم بنویسی، یه نکته هستش دوزی تو ذهنت یادت میره. نمیدونی روتین پوستیمو انجام بدم. صبر کن یه لحظه. خب پروردگارا، هرچی که به ما دادی و ندادی شکر. شب به بعد هم هر آنچه که برای ما خیر است همان رو در نظر بگیر. بچه هایی که حسابشون تو ضرر زیاد هستش، گفتم بهتون اصلا نیاز نیست بهش فکر کنیم. این روز اول به شماها چی گفتم؟ شما نه قراره با یه دونه پراب پولدار شی، نه قراره با یه دونه پراب به جایی برسی. من نمیتونم یه مغازه بزنم بعد یه دونه مثلا لباس توش بذارم، یه دونه گذاشتی که چی بشه ها؟ با یه دونه پولدار شی؟ نمیشه. پس تو ضرر زیاده، به عنوان تست در نظرش بگیر آقا، به عنوان بررسی. آقا تا اینجا دارم تست میکنم باش، الانم این بهینه سوم باش تست میکنم. هر موقع دستم را افتاد اشتباهاتم و ژورنال نوشتم، فهمیدم کجای کارم اشتباه هستش، اشتباه نیستش، کجای کارم مشکل داره، پراپ بعدی رو میگیرم. حالا بدون اون اشتباهات میرم جلو. همین کاری که باید انجام بدی. کسی به شما ها نگفته با یک پراپ باید معجزه کنید. همین. پس اهمیتی بهش نمیدیم. این تا اینجای کار. بعد بهینه سوم خیلی ساده است، خیلی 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 ساده است، کار خاصی نمیخوایم انجام بدیم، فقط تعداد معاملات خیلی کمتر میشه. یعنی شما هر معامله رو دیگه، هر واگرایی رو دیگه نمیگیری، خیلی کمتر میشه تعداد معاملاتمون، با وسواسیت بیشتری میشه تعداد معاملاتمون. بعد جونم براتون بگه که اما خب کیفیت معاملات خیلی میره بالا، ریوارد معاملات خیلی خوب میشه، ریوارد معاملات خیلی.
چون معمولا در نقاط برگشتی یعنی در واقع توی تایم فریم 5 دقیقه میشه یک سوینگ. ما یک سوینگ رو میگیریم در واقع، یعنی یک روند بلند مدتی رو تو 5 دقیقه میگیریم. واسه همین ریوارد خوبی به ما میده. بعد تو این چند روزی که شما نمیزدید، خب من زدم، هر چقدر هم براتون عکس زدم، من چیزی اضافه تر از اون چیزی که عکس براتون میفرستم نمیزنم. بعد جونم واسهتون بگه که خیلی خوب بوده، خودم راضی بودم، اوکی بوده. الان هم این عکس معامله منه، بازم اینم میذارم داخل کانال. من هر چی که بگیرم و میذارم، بی برو برگشت، چیزی اضافه بر سازمان ما کار نمی کنیم. بعد تا الان چیزی خلاف معامله نگرفتم، یعنی هر زمان هر معامله از معامله منو بخوای روش کلیک کنم با واگرایی بوده. الان بالانس حسابم چقدره؟ 103,202 تاست که الان $140 تو سود، 103,336. امروزم یه دونه حساب 281 خوردم. هفته گذشته تقریبا $1,400 سودآوری داشتم فکر کنم. حالا این لسفیکو میزنه $1,400 که از این 1,400 تا کمیسیون و سوآپ و اینا میمونه 1,180 تا سود خالص میشه. مجموع هم تا اینجا $3,200. اینو دیگه فعلا برداشت نمیزنم تا برسه به یک رقمه خورد درشتری، چون واسه رنگ دارم کار میکنم که توی رنگ بیام. اسمم اینم تا اینجای کار. چند نفر شدیم؟ 396 نفر. اوکی، بیاین همتون بیاین. من ضبط مبط نمی کنم و به من 2 روز دیگه بگی ضبط داشته واسه من بذار، میدونید نمیذارم من. آره تمام. کی گفته واگرایی نداره؟ چون چرت و پرت تحویل من میدین. واگر نداره چی داری؟ میبینم واگرش دیگه. حتما باید این بچه مدرسه دبستانی رو تو خط بکشم. احساب و میریزیم به هم. رد بدی بابا دیگه. بعد از 2 ماه به من میگین چرا واگرایی نداره؟ این دبستانی من گفته بودم حالا جمع کرد بود کارو. خیلی میخواین یاد بگیریم بابا یه چیز ساده رو. الان این چیه واگرایی؟ عمه منه؟ عکس من با داخل صحنه؟ ها؟ مال عمه منه این؟ ای سابیدید به قرآن ما رو. عکسم میذارم متوجه نمیشن، یعنی عکس. خب امیر سلطانی آرام باش، آرام باش. امشب جلسه آموزشه، باید با خونسردی آموزش بدی. حفظ ندین آدمو دیگه. من عکس رو گذاشتم دیگه. عکس از مادر وقتی میذارم دیگه مگه میشه واگرای خودم بسازم؟ یعنی میبینی اون پایین داره میره، اون داره میره کلا بالا، خلاف هم دیگه. اونایی که میگن بابا من بروکر من واگرایی نمیده، خب اون دیگه بروکر توی دیگه، ولش کن. حالا واگرایی بعدی دیگه توی اونجا، توی اون حجمه، توی اون دیتای بروکر تو
اونجا اون حجم لازم و واسه RSI لازم ندونسته. حالا کیفیت کندلات شاید بی خوده، کیفیت بروکتت شاید بی خوده، اینا دیگه مقصر اونه، مقصر شما نیستی، مقصر تو نیستی. درست شاید نباشه، چون نمونه قبلا داشتیم که واسه شماها واگرایی نده ولی واسه من داده. اوکیه؟ واسه من داده که مال من که مال بابام نیستشه، بروکر فیوژنه دیگه. حالا من نمیدونم این میده نمیده، کار ندارم. فیوژن، هر کی تو وامپراپی فیوژن داره همینو داره میبینه. به تایم 15 دقیقه همین آقا. دستکاری که نه RSI ناکو نوشته اونجا 14 RSI 14 دستکاری من نکردم چیزی رو. خلاص اینم از این قضیه. بعد 419 نفر. یه 5 دقیقه دیگه هم من به خاطر روی گل عظما وای میستم، بعد شروع میکنم. این عین باد شبا که پیش من حیف خواب دل کی که نخواب من پای نگاه میخورم میره باب طلب میشم با هر کی سر رات طرف. بعد اواندا چی و اینم اواندا داریم، اواندا هم به درد نمیخوره. بعد فقط آیسی مارکت خوبه، آیسی مارکت فقط ارزش داره دیگه، همین طبیعی تر میزنه. پس این مشکل دیتاتونه، ولی برای من اوکی دیگه، من درست گرفتم. خطایی در من الان اینجا اون بروکر شماست که نشون نمیده. پس الان ریوارد یکش رو رد کرد، $250 تو سوده. الحمدلله، خدا بده برکت، پروردگار شکر. یه از این زیباتر نداری. من یه تک معامله انوار کردم چون جلسه داشتم، حالا حوصله نداشتم مدیریت کنم معامله. گفتم بذار یه دونه حالا بگیرم همینجا، بچه‌هام دارن میان تو جلسه، لایو هم داریم میگیریم. یه دونه معامله وا کردم، بعد 2 تا وام کردم. فعلا باهاش هستم. یه خورده حساب برم بالاتر، $80 کردم حساب. یا هر چی شد شد. بعد این تا اینجا. پس آقا مشکل از دیتاتون، مشکل از دیتاتون، مشکل از دیتاتون. خب وایسا ببینم، بذار ببینم. خنده داره نه اخلاق زرمانتم مانتم، ولی از یه جا به بعد خب بی‌حس از الان هم داری با خودت چی کار میکنی؟ مثل خبرش یه خورده بهتون پوز بدم. وایس بذار یه خورده بهتون پوز بدم. بیا اینو ببین حال کن. سایت دعاشتونه ها. فعلا خودم میتونم معامله بگیرم. ببین الان یه دونه بای، بذار اینو ببندم، این الان بستمش. ببین در بسته شد. خب الان بخوام یه دونه بای وا کنم، حالا چه از اینجا بخوام وا کنم، چه پشت فرمون مثلا با گوشی از اون بالا بخوام وا کنم، یه دونه بای روش کلیک میکنم، بای وا شد.
خط میندازه، بعد یه دونه سل بخوام واکنم بلافاصله نکن این ور نشه $2 تو سوده، $3 تو سوده، $4 تو سوده، $7 تو سوده، منم میزنم میره تو سود. حالا یه دونه سل واکنی، یه سل وا شد، قرمز خط میندازه. بعد خب حالا میخوام یه جوری دیگه معامله بکنم. الان میخوام بستن مثلا ضررها رو بزنم. این میخوام فقط الان ببین یکیش تو سوده یکی تو ضرر نکن. فقط ضرر رو بس. دیدی سوده هنوز هست. بستن مثلا خریدها. خریده بسته شد. بعد جونم واسط بگی که مثل یه مدل دیگه هم حال کنیم. من الان میخوام مثلا اینجا خب میخوام اینجا یه دونه لانچ پوزیشن بگیرم. لانچ پوزیشن میخوام بگیرم با استاپ مثلا این ناحیه تارگت اون ناحیه. اوکیه؟ بلافاصله بایو میزنیم، بای واش شد، استاپ و تارگت رو در نظر گرفت خودش با همین که انداخته بودی، با این شیپه. حالا این شیپ ها رو پاک میکنم، این شیپی که خودم انداختم. حالا میخوام ببینم خود معاملا واقعا استاپش کجاست. میام تو قسمت پوزیشن ها، روی معامله، رو هر معامله کلیک کنم، داشو میگه آقا این معامله که تو الان گرفتی استاپش اینجاست، تارگتش اینجاست. حالا میخوام استاپ اینو خود زیادترش کنم، میامش پایینتر، رها میکنم. میگه آقا میخوای استاپش رو جابجا کنی؟ میگه بله، استاپ جابجا شد. میگه استاپ میخوای کم کنی؟ بیا اینو فقط با این شما استاپ رو جابجا میکنی. استاپ کم شد. خب بلافاصله میگه تایید، بله تایید، استاپ جابجا شد. بعد فکریم دیگه. بعد این بر پوزیشن ها رو داریم، باز دور در لحظه پوزیشن هامون رو داریم. یعنی علاوه بر این که شما توی این قسمت پنل هم دست سفارش دارید، هم پوزیشن ها رو داری، باز یه قسمت هم داره که تمام لیست فقط پوزیشن ها رو بهت نشون میده به صورت بهتر. این صفحه میتونه بره کنار، هر موقع نیاز نداشتی فقط میخواستی تحلیل کنی اصلا رو میزنی، یا این قسمت بالا معامله رو میزنی میره کنار، فقط تحلیل، فقط تحلیل. هر موقع خواستی معامله بگیری بلافاصله معامله باز، بای سل، یا اصلا از همون بالا بای سل، تموم شد. بعد بستن همه، تموم شد، معامله بسته شد. این از این قضیه. میتونی مثلا بگی آقا معامله بعدی مثلا با $50 مثلا باشه برای من، میبینی؟ یا مثلا بیا با $500 برای من بگیر معامله بعدی رو. گرفتی چی شد؟ مدیریت سرمایه های مختلف. میخوام مدیریت سرمایه کنم، میام اینجا، خب صبر کن، اینو که از قبل بوده، میام قسمت پیشخوان، میام قسمت معاملات، مدیریت ریسک، افزودن. میگه آقا نام مدیریت سرمایه چیه؟ مثلا من شاهین، یا مثلا حساب مثلا پاسپراپه دیگه، این پاسپرا. بیا پاسپرا، ریسک به ریوارد باشه یا حد سود حد زیان باشه. یعنی چی؟ یعنی شما میتونی ریسک به ریوارد بگیری، یا مثلا بیای بگی استاپ ثابت، تارگت ثابت، 50 پیپ استاپ بگیر، تارگت 100 پیپ. ما ریسک به ریوارد کار میکنیم. ریسک یک به چند، ریوارد یک به چند، یک به یک میگیری، یک به دو میگیری، ما یک به یک میگیریم. دو چه شد؟ درصد مشخص کن، نوع معامله، یعنی ریسک دلاری بخوای حساب کنی مثلا، یا درصدی از بالانست باشه، یا میخوای دلار ثابت باشه. مثلا من درصدی چند درصد ریسک، مثلا صرف مثلا 0.3% توی هر معامله، ارسال، تموم شد. بذار ببینم
ولیوم رو با صفر در نظر نمیگیره. نیم درصد رو چجوری باید بزنم؟ بذار بعد بهش بگم. بذار فعلا یک بذارم تاشون. بذار. خب بذار اینو بگم برام. قسمت مدیریت ریسک، افزودن مدیریت ریسک، درصد حد ضرر من بخوام نیم درصد یا 0.3% در نظر بگیرم چجوری باید بنویسم؟ ارور ولیو میده. خب یه دونه از باگامون ما فعلا داریم باگا رو اینجوری برطرف کنیم واسه همین، وگرنه داره کار میکنه واسه خودم، اما چون دارم باگا رو برطرف میکنم این دیگه باگا ریز یک مثلا در نظر میگیری رفت. ببین پاس پراپ اومد، میتونی ویرایش کنی، میتونی هر چیزی. میای روی چارت، حالا قسمت معامله اینجا مدیریت ریسک روشن میگه کدوم میخوای. پاس پراپ رو میخوای. پاس پراپ نکن، ریوارد 1% نکن. $1000 بالانس من 100,000 تایی مثلا $1000 از بالانس سرمایه. درصد چقدر؟ 1%. حالا بخوای معامله بگیری 1% میگیره. عوض کنی باز مثلا یه دونه مثلا ریسک به ریوارد اینو دارم، مثلا یه ریسک 4% دارم، عوض میکنی. بعد معامله‌ای که با این واشه دیگه نمیتونی حسابشو جابجا کنی به هیچ عنوان. ریسک به ریوارد 1:1 بگیر نمیتونی حسابشو گشاد کنی، 1:1 ثابت میمونه. آره اینم خودم گذاشتم ثابت بمونه که طبق مدیریت سرمایه که باشه. معامله وا شد دیگه تو نمیتونی تغییرش بدی. علی تموم شد. آره بعد اینم تا اینجای کار. اینم که سرعت دیتامونه، دقیق سریع. شمارش کندلمون هم درست شد به امید خدا. همه چیز ردیف، تمیز، هلو دیگه. هیچ چیزی تمیز دیگه اصلا از این بهتر نداره. فوق العاده درست حساب کتابی. یکی دو روز خودم دارم تستاشو انجام میدم، تستای نهاییشو انجام بدیم به امید خدا میریم که اینم مارکت واچه. بیا اینم مارکت واچمونه، نکن هر کدومو کلیک کنم میره روی همون چارت. متوجه شدی؟ تمام. حتی اسکوبیرش هم میزنه، بسته بودن و باز بودن مارکت هم میزنه. اصلا دیگه تا جایی که در توان، حالا ما هی اضافه میکنیم امکانات، ولی چیزی کم نمیشه، هی اضافه میشه دیگه به امید خدا. هی بهتر و بهتر میشه. خب بس دیگه زیادی پوز دادم. اگر اطلاع زندگیمون ببینیم چند تا از بچه‌ها اومدن به امید خدا دیگه شروع کنم. خب من دیگه شروع میکنم. 463 نفر هست. خب